ازمیر که اصلا ما این مراسمای عاشورا و اینا رو نمیبینیم. ببینید چقدر خوشگله. یه دونم کافه بار کوچولو داره اینجا، ولی واقعا هیچ ربطی به عاشورا و داستان امام حسین و اینا نداره. سلام بچه ها، چطوری؟ خیلی خوش اومدین به یک ویدیو دیگه از ازمیر لایف استوری. سلام عزیزان. بچه ها مهدی رو آوردم، خیلی وقت بود که کم پیدا بود، نمی اومد تو ویدیوها. این دفعه آورد. آره بچه ما داریم میریم دریا، یه پلاژ خیلی خوب پیدا کردیم، داریم میریم اونجا تو بورلا. بله. و تو این مسیری که داریم میریم و حالا دریایی که میریم، تصمیم دارم در مورد یک موضوع متفاوت و باحال با تو صحبت کنم. اونم به خاطر اینه که باز سوالای زیادی همیشه دارین، یعنی بچه ها اینستاگرام دارن، شما هم بعضیاتون مینویسین توی کامنت ها برای ما که ماه محرم تو ترکیه چجوریه. یعنی اونایی که توریست هستن فکر میکنن که تو این ماه نمیتونن بیان، ماه محرم و ماه رمضان نمیتونن بیان. در مورد ماه رمضان که براتون ویدیو درست کردیم، میخوام ماه محرم هم براتون یه سری توضیحات بدم. اما از اونجایی که من همیشه تو ویدیوهام با یه تیر 2 تا نشون میزنم، دوست دارم که توی این حالا سفر کوتاهی که میریم همیشه هم یه جاهایی از ازمیر رو بهتون نشون بدم و بیشتر با این شهر آشنا بشین، همین که یک موضوع قابل بحثی داشته باشیم. نمیدونم این روش رو دوست دارین یا نه، برام بنویسین تو کامنت ها. بچهای ایران فکر میکنن که ماه محرم توی ترکیه مثل ایران هستش، یعنی اینکه عزاداری پرچم سیاه دسته ها و اینا. نه اصلا نمیدونن یعنی چی محرم اینجا، اصلا واقعی عاشورا، و چون سنی نیستن، چون سنی هستن، شیعه نیستن و اصلا هیچ اطلاعی ندارن از این مراسم و از این رویدادها. و این که فکر میکنن که مثلا یه ممنوعیتی توی باز بودن کلابا و دیسکو اینا وجود داره، یا مثلا حتی یه ممنوعیتی توی نوشیدنی های الکلی وجود داره، مثلا نمیتونی تو نوشیدنی الکلی بخوری و اینا. نه اصلا هیچ محدودیتی ما اینجا نداریم. گفتم همونطور که میدونین ترکیه اکثریتشون مسلمون هستن، ولی مسلمانای سنی هستن. خیلی تعداد کمی شیعیان هستن و اون شیعیان هم علویون هستن که اینها هیچ مراسمی به عنوان عاشورا یا اینجور چیزا نمیگیرن. شاید حالا توی شهرستانای کوچیک یا توی جاهایی که سنتی باشن یه مراسم محدودی توی حالا صرفا مساجد و اینجور جاها، چون اونجا اصلا ندارن تکیه بزنن و یا اینکه از این کارا میکنن. به واسطه فرهنگ مشابهی که با ترکیه داریم ما ایرانی‌ها و هم مرز بودنمون، خیلی ها فکر میکنن که ما اشتراکات مذهبی زیادی هم با اینا داریم، ولی واقعیت اینه که بله درسته که اشتراکات مذهبی داریم. مثلا یکیش همین دینمون هستش که هممون مسلمونیم، یعنی هم ایرانی ها مسلمونن هم ترک ها مسلمونن. توی ترکیه صدای اذان به جای 3 بار صبح ظهر شب 5 بار شنیده میشه. و اینکه حداقل تو این شهری که من هستم، ازمیر و استانبولی که دیدم، تعداد مسجدها از توی تهران خیلی بیشتره. دقیقاً مثل ما روزای جمعه نماز جمعه دارن و هر جمعه نمازش رو میخونن. ولی یک تفاوت عمده‌ای که اینا دارن این هستش که اینا لایک هستن. یعنی چی؟ یعنی اینکه دین توی قوانین و سیاست‌های ترکیه هیچ دخالتی نداره. بچه‌ها ما رسیدیم به پلاژ، بقیه بحثمونو میذارم لب دریا و میخوام این پلاژ خوشگلم بهتون نشون بدم. نگاه کنید، خیلی فضای خوشگل و باحالی داره. بریم داخل و بقیه صحبت همون اونجا با هم بکنیم. پس لب کلام اینه که بچه توی ترکیه محرم واقعا به اون شکلی که تو ایران هست نیست و هیچ محدودیت اینجا وجود نداره. همونطور که الان میبینید بیچ کلابا بازن. الان ما یه بیچ کلاب اومدیم، کلابا همه باز هستن.
نوشیدن مشروبات الکلی هیچ مشکلی نداره، چون اینجا توریستیه، اصلا معنی نداره که بخوان این کارو بکنن. و اینکه تعدادی از مثلا ترک‌های قدیمی محرم و سفر رو میشناسن که اونم واقعا تعدادشون خیلی کمه، اصلا جواناشون نمیشناسن. و یه نکته جالبم این که اینا یه رسم دیرینه دارن، یه دسری درست میکنن توی روز عاشورا. البته همه ماهای سال درست میکنن، ولی توی روز عاشورا به اسم عاشوره، اینا عاشوره درست میکنن که به پودینگ نوح معروفه. این عاشوره یا همون پودینگ نوح داخلش هیچ محتویات حیوانی نداره و همش گیاهی هستش و یه جور اعتراض به انواع خشونت و خونریزی هستش. حالا فلسفهش چیه؟ فلسفهش اینه که میگن زمان حضرت نوح، وقتی که کشتی حضرت نوح به خشکی رسید، اینا یه آشی رو پختن با تمام خوراکی هایی که توی کشتی مونده بود، از آذوقه هاشون مونده بود. یه آشی رو پختن که اسم اون شد آش عاشوره و بین اون کسایی که تو کشتی بودن پخش کردن. حالا ترکام هر سال این کارو میکنن، اسمش عاشوره است، تو روز عاشورا هم پخته میشه، ولی واقعا هیچ ربطی به عاشورا و داستان امام حسین و اینا نداره. حالا توی ازمیر که اصلا ما این مراسمای عاشورا و اینا رو نمیبینیم، دسته بیاد چیزی پرچم سیاهی بزنن اینا نمیبینیم، چون ازمیر تعداد ایرانیاش تعداد عرباش خیلی کمه. ولی توی استانبول میبینین این مراسما رو. چرا؟ چون تعداد زیادی ایرانی و عرب ها و حتی شیعه های پاکستانی اونجا هستن که اینا میان این مراسم رو برگزار میکنن، که بازم میگم اصلا مراسمی هم که تو استانبول میگیرن این شیعه ها قابل قیاس با ایران نیستش. یعنی این که بگم الان جایی رو پرچم سیاه میزنن و سیاه پوش میکنن و 30 روز کامل عزاداری میکنن و نمیدونم رادیو و تلویزیون و اینا همه نوحه و اینا میشه، نه اصلا اینجوری نیستش. ولی برعکسش، حالا مثلا تو کشورهایی مثل کانادا و آمریکا و اینا دسته‌های بزرگی از این هیئت‌های عزاداری میبینین که میان و خب اونجا آزادی هم هست و هر کسی میتونه با هر دین و فرقه‌ای داره بیاد و مراسم‌های خودش رو انجام بده. اما ترکیه اینطور نیست. پس اگه توریست هستین و یه زمانی خواستین بیان که خورد به این ماه محرم یا ماه رمضان، اصلا هیچ نگران نباشید، با خیال راحت میتونین بیاین و از تمام سفرتون لذت ببرین. اگر ازمیر هستین، بچه های ساکن ازمیر، یا میخواین مسافرت توی تابستون و این فصل بیاین، این پلاژ رو هم بهتون پیشنهاد میکنم. بسیار پلاژ تمیز و خوشگلیه، یا عالمه میتونین بیاین عکسای خوشگل بگیرین، از فضا لذت ببرین، شلوغ نیست، دریای خیلی تمیزی داره. الان میرم جلوتر دریا رو نشون میدم. ببینین چقدر خوشگله. یه دونم کافه بار کوچولو داره اینجا که آبجو و یه نوشیدنیای الکلی کوچولویی هم داره، قهوه و فلان اینا که میتونین استفاده کنین. اینم دریا، ببین چقدر خوشگله. مهدی هم داره با دوستمون فریزبی بازی میکنه. ببین چقدر آب دریاشم تمیز و خوبه. بچه اگه مطالبمون رو دوست دارین، چیزایی که باهاتون به اشتراک میذارم رو دوست دارین، ممنون میشم که لایک کنین. لایک شما هم به ما انرژی میده. تو کامنت هم برام بنویسین نظراتتون رو. قطعا بقیه هم از نظرات شما استفاده میکنن، من خودم هم همینطور استفاده میکنم. مرسی که تا آخر ویدیو همراهمون بودین. مثل همیشه عاشقتونم، دوستتون دارم. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.